باز هم سلام دوستای گلم، با قسمت بعدی از سری آموزش‌های لایبرری WPF UI در خدمتتون هستم. توی این قسمت می‌خوایم یه سامپل اپلیکیشن رو به صورت کاربردی با هم پیش بریم که تو تصویر نهایی یا همون بیگ پیکچر نهایی یه همچین قابی داشته باشیم. یه داشبورد که شامل لیستی از فیلم‌ها و بنر و جزئیات کوچیکی از فیلم هاست که کاملا ریسپانسیو هستش که مشاهده میکنید. صفحه بعدی صفحه لیست مدیریتی هستش. یه سرچ باکس در بالا داریم، لیست رو داریم، حذف و ویرایش. صفحه بعدی صفحه ویرایش و صفحه بعدی صفحه افزودن هستش. بدون مقدمه و بدون هیچ کلامی بریم سراغ کد. خب دوستان، بنده یه چیزی اضافه کنم که ما تمرکزمون کاملا بر روی لایبرری WPF UI هستش. به همین منظور من لایه‌های اپلیکیشن و دیتا رو از قبل ساختم و بریم سراغ لایه ها. پایین‌ترین و اولین لایه ما دومین شرط هستش. دومین شرط شامل کانستنت ها، DTO ها، اکستنشن متد ها، ارور ها و از این قبیل فایل ها هستش. لایه بعدی لایه دومین هستش. لایه دومین شامل انتیتی ها، ریپوزیتوری ها و لایه بعدی لایه اینفراستراکچر یا لایه کار با دیتابیس هستش که شامل ریپوزیتوری ها و دیتامون هست. میشه گفت DB کانتکست. بریم سراغ لایه اجراییمون یا همون لایه آخر. Add new project, compact navigation, movies brought, create. قدم اول حذف پیج‌های اضافی. قدم دوم ساخت پیج‌های جدیدم. خب قدم بعدی اضافه کردن منوهای جدید به من ویندو ویو مدل هستش. خب این قسمت منو آیتم هستش و باید پیج های قبلی رو پاک کنیم و پیج های جدید خودمون رو اضافه کنیم. همونجور که میبینید مووی لیست پیج اضافه شد، کرییت و آپدیت هم حتی اضافه شد. بنده دو تا نکته اینجا اضافه کنم که حتی پیج هایی که باید هیدن یا کلپس هم بشن باید به منو آیتم اضافه بشن. در غیر این صورت پیج نویگیشن سرویس با مشکل مواجه میشه. نکته مهمه دیگه عرض کنم که خیلی مهمه که هر سه تا سرویس اسنیک بار سرویس، کانتنت دیالوگ سرویس و نویگیشن سرویس حتما توی main.window.cs اضافه شده باشه که اینجا متاسفانه اضافه نشدن. و بعد از اون حتما باید داخل کلاس app.xaml به صورت سینگل تون لایف تایمشون اد بشه. حتما هر سه تا سرویس. بریم که اضافه شون. اینجا باید پیج های اضافی که پاک کردیم رو پاک کنیم و پیج های جدیدمون رو اضافه کنیم و همونطور که اشاره کردم سرویس هایی که اضافه کردیم رو هم باید به صورت سینگل تون اینجا اضافه بشه.
سرویس های نویگیشن ویندو، اسنیک بار سرویس و کانتنت دیالوگ سرویس. و اما پیج هام، همونطور که میبینید هنوز iUnit of Work اد نشده به پروژه. بسیار عالی. خب ویو مدل ها رو هنوز نساختیم، برای همین هنوز ارور میده و دیبی کانتکست هم اد نشده. اگه تا اینجای ویدیو اومدی یعنی مطلب برات کاربردی بوده، پس دکمه ساب و زنگوله رو بزن تا با ما همراه بشی و قسمت‌های بعدی از دست ندی. خب بریم قسمت بعدی، ساختن ویو مدل به ازای هر پیج. ما اینجا ویو مدل داشبورد رو داریم، پس میمونه کرییت و آپدیت و لیست. خب نوبت میرسه به داشبورد ویو مدل. چه؟ پیاده سازیش کنیم. خب دوستان، اولین اینترفیسی که چشمون بهش میخوره آی نویگیشن اوی هستش که ما رو ملزم میکنه دو تا متد آی نویگیت تو و آی نویگیت فرام رو پیاده سازی کنیم. در مورد این دو تا متد باید بگم که آی نویگیت تو برای ورود به صفحه یا همون پیج اون هست و آن نویگیتد فرام برای خروج از پیج، یعنی هر کار یا اکشن یا ایونت یا هر کاری که داریم توی این دوتا متد خلاصه میشه، زمان ورود و زمان خروج. در این قسمت ما نیاز داریم که به عنوان مثال برای ورود به صفحه داشبورد ما نیاز داریم که لیستمون پر بشه. لیستی از جنس observable collection که درباره لیست معمولی و لیست observable collection باید بگم که لیست معمولی به طور خودکار بایند نمیشه به دیتا گرید و یا هر لیست ویو و یا هر گرید دیگه. اگه بایند بشم براتون دردسر درست میکنه، زمان آپدیت صفحه یا براتون بگم حذف یا ویرایش ردیف از دیتا گرید یا لیست اذیتتون میکنه، در صورتی که observable collection ساخته شده برای مچ کردن ویو مدل و پیج، ذاتش برای این کار هستش. و اینجا یه یونیت آف ورک داریم، دیتابیس هستش و تمام. بریم سراغ صفحه افزودن، پیاده سازی صفحه افزودن. داخل صفحه افزودن ما مثل صفحه قبل آی نویگیشن اوی رو پیاده سازی کردیم، آی نویگیشن سرویس، آی یونیت آف ورک، آی اسنیک بار سرویس که آشنایی داریم با آی نویگیشن اوی. آی نویگیشن سرویس برای تغییر پیج هستش، زمانی که لازم داشته باشید از این پیج به پیج بعدی منتقل بشید از این سرویس استفاده میکنید. یونیت آف ورک هم که مشخصه. اسنیک بار سرویس توی فیلم‌های قبلی دربارش توضیح دادم. اسنیک بار به صورت یک پیغام زیر صفحه نمایش داده میشه که هر مدل پیغامی که بخواید میتونیم به راحتی با این نمایش بدیم. اینجا یه سری پراپرتی داریم برای باند کردن صفحه و ویو مدل، برای افزودن نیم، فایل پاس، دایرکتور نیم و سه تا پراپرتی لیست برای باند کردن به لیست ویو، آی نویگیت تو و فرام
اینیشیالایز ویو مدل برای پر کردن لیست ویو هامون 3 تا لیست ویو داریم: کاتگوری لیست، جنرال لیست و اکتور لیست. و اینجا دکمه سابمیت. قبل از اینکه سابمیت رو توضیح بدم بهتر وارد صفحه create بشیم، create page، و اینجا یه سری چیزها رو با هم پیاده سازی کنیم. خب اولین چیزی که به چشم میخوره آی نویگیبل ویو هستش. برای ملزم کردن ما برای پیاده کردن ویو مدل هستش. قسمت بعدی خود ویو مدل هستش. قسمت بعدی دیتا کانتکست هستش و btn submit. به خاطر اینکه ما selected item رو از لیست ویو نداریم، یعنی نمیتونیم از ویو مستقیما به ویو مدل بایندش کنیم، مجبوریم یه ایونتی این وسط پیاده سازی کنیم که بیاد آیتم سورسمون و selected آیتممون رو وصل کنه به ویو مدلمون. یعنی اومدیم روی آیتم های داخل لیست ویو که هر کدوم سلکت شدن یه فوریچی انجام دادیم، دونه به دونه سلکتد ها رو به ویو مدل بایند کردیم، از جنرال لیست گرفته کاتگوری، اکتورز الی آخر، و در نهایت هم btn submit میاد سابمیت کامند رو صدا میزنه که ایشون باشه و یه تایپی رو بهش پاس میده که اینجا نال هستش. چرا نال هستش؟ نباید نال باشه، پس این اضافه اونجا. به صورت مستقیم اینجا پاس دادیم بهش. حالا اینو توضیح میدم که این چه کاری انجام میده. خب زمانی که btn submit اومد سابمیت کامند رو فراخوانی کرد، اینجا بررسی میشه یه سری الزاماتی که ما برای صفحه انجام دادیم. به طور مثال وارد کردن سال ساخت، انتخاب بنر و غیره. که مرحله بعد هم از ریپوزیتوریمون کرییت رو فراخوانی کردیم و ساکسس و ارور در صورت ساکسس نبودن اسنیک بار سرویس فراخوانی میشه و در صورت ساکسس بودن هم سیف چنج و در نهایت نویگیشن سرویس دات نویگیت تایپ آف مووی لیست پیج. اینجا معرفی میکنیم که به چه صفحه‌ای ما قرار هدایت بشیم. و ما میریم سراغ قسمت بعد، ویو مدل آپدیت. ویو مدل آپدیت دقیقا میشه گفت مثل همون ویو مدل کرییت هستش با یه سری تفاوت‌های جزئی که به طور مثال توی ویو مدل آپدیت شما از قبل باید پراپرتی ها رو پر کرده باشید و وارد ویو مدل و وارد پیج بشید. سابمیت که به همون شکل هستش، لیست هامون همون لیست ها و یه تفاوت جزئی که لیستی از UID های جنر، کاتگوریز، اکتورز داریم. اینها سلکتد آیتم هامون هستن با این تفاوت که این سه پراپرتی لیست نمایشی کامپوننت ما هستن. یه تفاوت کوچیک اینجا من اشاره بکنم. زمانی که وارد صفحه آپدیت موویز پیج میشیم، ما یه تفاوت کوچیکی اینجا داریم با صفحه کرییت. btn submit رو داریم، همونجور که میبینید selected item ها بایند شدن به ویو مدل. btn کلیک بنر که آقا انتخاب برای بنر، دیالوگ ریزالت اوکی، ذخیره عکس، کپی کردن به نیو پس و الی آخر. اینجا یه پیج لود ما داریم که حتما باید به صفحه بایند بشه. من توضیح کوچیکی بدم.
زمانی که شما کامپوننت رو میسازید از ویو مدل selected آیتم ها بهش پاس داده نمیشه. چرا؟ نمیدونم، راستش تو کامانیتیش هم نبودم که بگم آقا selected items چرا بایند نمیشه به لیست ویو. پس مجبور شدیم یک کلک کوچیک اینجا سوار کنیم و دونه بدون selected items ها رو بیایم اد بزنیم. از کجا؟ از داخل selected items. یعنی زمانی که وارد صفحه میشیم، قبل از اینکه وارد صفحه بشیم یه سری ویو مدل از قبل بهمون پاس داده میشه، دیتا کانتکست پر میشه و ما اینجا اد میزنیم به صفحه، یک به یک اد میزنیم به لیست ویو. به قسمت موویز لیست که برسیم براتون توضیح میدم که چطور وارد صفحه آپدیت میشیم و چطور دیتا کانتکست رو باید براش پاس بدیم. این نکته بود که باید داخل صفحه آپدیت موویز پیج براتون میگفتم. و اما موویز لیست ویو مدل. توی صفحه اینترفیس داشتیم، اینو داشتیم، کانتنت دیالوگ سرویس رو نداشتیم، اسنیک بار سرویس رو داشتیم، یونیتا فورک رو داشتیم، فقط میمونه کانتنت دیالوگ سرویس. یه جورایی میشه گفت و کانتنت دیالوگ مثل همون مسیج باکس هستش، با این قابلیت که yes no question بهمون میده و میتونیم از کاربر یه دیالوگ ریزالت yes no question بگیریم. داخل این صفحه پراپرتی سرچ ها رو داریم دیگه. ساجست باکس لیست رو داریم، این خیلی مهمه برای ساجست باکس جنر هستش، ژانر هامون مشخص میشه. و دیتا گرید لیست قابل نمایش در دیتا گرید. I navigated to, I navigated from, initialize که فراخونی شده. اینجا یه بیت در نظر گرفتیم is init برای مشخص کردنی که وارد صفحه میشیم اینیشیالایز شده یا نه، برای جلوگیری کردن از چند بار اجرا شدن این دو متد، لوپ نشن داخل هم. قسمت جنرال لیست رو میگیریم برای لیست نمایشی ساجست باکس. موویز لیست رو میگیریم برای نمایش در دیتا گرید. کارنت پیج رو میگیریم، لیست رو اضافه میکنیم، پیج کانت رو اضافه میکنیم. این دو تا پارامتری که اینجا مشاهده میکنید برای پیجینیشن هستش. پیجینیشن رو قرار اضافه بکنیم، به زودی بهش میرسیم. دیگه اینجا آنچنج پیج داریم که از پیجینیشن گرفته شده. پیجینیشن یوزر اینترفیسی هست که خودمون اضافه کردیم. و آن سابمیتد، والا نمیدونم این چرا اضافه کردیم اینجا. اینجا دیگه آن آپدیت رو داریم برای هدایت شدن به صفحه آپدیت. GUID پارامتر دریافت میکنه. پارامتر اینجا آیدی همون فیلم هستش که قراره به صفحه ویرایش هدایتش کنیم. تو خط بعدی فیلم رو دریافت میکنیم که شامل اکتورز، کاتگوری و جنر هستش. تو خطهای بعدی لیست ویو رو قراره پر کنیم. همونجور که گفتم داخل صفحه یا آپدیت ما باید از قبل کانتکست رو آماده کرده باشیم و به صفحه پاس بدیم، دیتا کانتکست پر بشه و صفحه باز بشه. اینجا به ترتیب سلکتد رو مشخص کردیم که آقا کدوم یکی از ژانر هامون سلکتد شده، کاتگوری هامون رو انتخاب کردیم، اکتورز هامون رو انتخاب کردیم که آقا این فیلم کدوم اکتوراش سلکتد شده، و نیو کردن دیتا کانتکست، نیو کردن ویو مدل، پاس دادن سرویس های مورد نیاز ویو مدل و پر کردن پراپرتی های مورد نیاز صفحه و در انتها مشخص کردن صفحه و دیتا کانتکستی که صفحه نیاز داره. کامند بعدی کامند ریموو هستش که یه شو دیالوگ انجام میده
میتونیم تایتل مشخص کنیم، کانتنت مشخص کنیم، yes no question رو مشخص کنیم و بر حسب پاسخی که از کاربر گرفته شده اکشن مورد نظر که اینجا به عنوان مثال دیلیت هستش رو انجام بدیم. ساکسس یا غیر از ساکسس پیغام مشخص رو نشون بدیم و آپدیت کردن دوباره لیست. من تا اینجا پارت 1 رو به اتمام میرسونم تا زمان آموزش زیاد خسته کننده نشه و تکمیل فرانت برنامه چون خودش وقتگیره و به پارت 2 موکول میکنم و خوشحال میشم اگه آموزش به کارت اومده حتما به دوستانی که نیاز دارن معرفی کنید. نظراتتون رو از ما دریغ نکنید، توی کامنت ها منتظرم. See you around.